بله، فقط بگو من چقدر باید صحبت کنم. آها، خدمتتون عرض کنم آقای دکتر، کاش قبلش با هم هماهنگ می‌کردیم. یه چند دقیقه من صحبت میکنم، حضرت عالی تا هلوش نیم ساعت تا 40 دقیقه صحبت میکنید، بعدش بله هم ما در خدمت دوستان او هستیم که صدای حضرت عالی رو میشنوند و متناسب با صحبتهای شما سوالاتی رو مطرح میکنن و ما کل برنامه ما 1 ساعته، یعنی از الان شروع میشه 1 ساعت دیگه، تقریبا از درسته؟ چند دقیقه پیش شروع شده از 10:30. تقریبا. بله، اشکال نداره. خیلی خب ممنون. اگه اجازه بفرمایید من بفرمایید. شروع کنم. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. بفرمایید. خب بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام و ادب و احترام و شب بخیر دارم خدمت مخاطبین خوبمون در کانال خانه اندیشمندان علوم انسانی. به جرئت میتونم بگم که پربسامدترین خبر هم در مقیاس جهانی هم در مقیاس ملی طی چند ماه اخیر ما خبر مربوط به کرونا بوده. کرونا ابعاد مختلف اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، سیاسی، زیست محیطی، امنیتی، زیستی، ابعاد مختلفی داشته و تا کنون هم دانشمندان و اندیشمندان مختلفی در این حوزه صحبت کردند. یکی از این ابعادش ابعاد بحث اقلیم بود. واقعیت این است که تغییرات اقلیمی و بازتابهایی که روی زندگی انسانها، کشورها، جوامع داشته، روی امنیت و ثبات و توسعه داشته، چند تا علیرغم همه اخبار منفی که وجود داشت، در حوزه اقلیم اخبار مثبتی ما میشنیدیم، ناظر بر اینکه از میزان آلودگی ها کاسته شده. خب یکی دلیلش برمیگشت به اینکه از میزان سفرها کاسته شده بود، یکی اینکه گفتن آلودگی ها کم شده و بعد گفتن که این کرونا هم با تغییر اقلیم، با افزایش میزان گرما هم در ارتباطه. ابعاد مختلفی در موردش برشمرده شد. ما امشب این افتخار رو داریم که در خدمت استاد بزرگوار جناب آقای دکتر بهلول علیجانی، استاد تمام دانشگاه خارزمی باشیم و بتونیم از صحبت‌های ایشون استفاده کنیم. و من صحبتامو دیگه ادامه نمیدم و در خدمت ایشون خواهم بود. آقای دکتر در خدمت حضرت عالی هستیم و پوزش میخوام اگر احیانا قصوری از جانب ما به خاطر دیر شدن برنامه پیش اومد. آقای دکتر در خدمتون هستیم، طرح مسئله بفرمایید، متناسب با اون دوستان سوال خواهند کرد. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا منم خدمت شما و همه بینندگان و شرکت کنندگان محترم سلام عرض می کنم و از جناب عالی و سایر دستندرکاران خانه اندیشمندان تشکر می کنم که این برنامه را تدارک دیدن و ما خوشحال هستیم که در خدمت شما و دوستان دیگر باشیم. همونطور که جناب عالی فرمودید، مسئله کرونا که پارسال اتفاق افتاد و تغییر اقلیم هم که چندین سال وجود داره، دو تا مسئله مخاطره اصلی و مهمی برای جامعه انسانی شده که همه ما در جریان این مسائل هستیم. اما اینکه آیا این بحرانی که به وجود اومده با بحرانهای دیگر مثل تغییر اقلیم ارتباط داره یا نداره، مسئله است که ما میخواهیم اینجا یه مقداری در این باره صحبت کنیم. من صحبت هام را به صورت خلاصه در محورهای زیر انجام خواهم داد. اول یه بحث کلی درباره خود ویروس کرونا و اینکه چگونه این ظاهر شده و شیوع پیدا کرده صحبت خواهم کرد. بعد تاریخچه‌ای در زمینه این بیماری های عفونی خواهم گفت. بعد از اون درباره اثر هوا، عناصر هوا یعنی دما و نم نسبی و اینها درباره بیماری کرونا بحث خواهم کرد. بعد به موضوع اصلی خودمون که همون فرایند تغییر اقلیم میپردازم و اون حلقه ارتباطی که بین تغییر اقلیم و این بیماری کرونا وجود داره اون را شرح خواهم داد. در آخرم به این میپردازم که خب حالا این اتفاق افتاده، جامعه جهانی و ما هم به عنوان عضوی از این جامعه جهانی چه کار باید بکنیم که این مشکل ها حل بشه و مسئله پیش نیاد. بنابراین من از اول از خود کرونا شروع می کنم. همه دوستان می دونن که ویروس کرونا در دسامبر 2019 در شهر ووهان چین در یه بازار
فروش محصولات دریایی ظاهر شده، شناسایی شده. البته در اصلاح بحث های دیگری هم وجود داره که آقا در جاهای دیگه بود، ما فعلا کاری به اونها نداریم. در هر صورت این به وجود اومد، بعد بیمارانی که مبتلا شده بودن اول به عنوان بیماران ذات‌ریه تلقی شدن، بعد از مدتی چند روزی که مطالعه کردم متخصصین چینی متوجه شدن نه، این خیلی وخیمتر از ذات‌ریه و به بیماری های قبلی، یعنی سارسی که در سال 2003 رخ داد و مرس که در قبلا در خاورمیانه رخ داده بود و متوجه شدن که به اونها شباهت داره و به همین جهت این را به عنوان به اصطلاح سارس کووید دو نامگذاری کردن و بعدم معروف شد به کووید 19 که بیماری هم که ایجاد کرده بیماری کروناه که تقریبا علائم همون ذات‌ریه داشته. بعدم در حدود 11 فکر میکنم مارس همون 2020 به قدر این مسئله جدی و گسترشش زیاد شد که سازمان بهداشت جهانی به عنوان یه بیماری فراگیر در سطح جهان این را نامگذاری کرد و رئیس سازمان ملل مطرح کرد که چنین بحرانی در 75 سال گذشته برای جامعه جهانی پیش نیومده بود. البته این بیماری بعداً از چین به کشورهای دیگه همسایه، بعد مثلا ایران و اروپا و آخرش هم که به ایالات متحده آمریکا و همه جای جهان پیشروی کرد و همه جا را فرا گرفت. مطالعاتی که انجام دادن متوجه شدن که تقریبا ویژگی های این ویروس با ویژگی های انسان و همچنین ویژگی هایی که این ویروس در انسان و در خفاش داشته حدود 96% با هم شباهت دارن، یعنی میخواهم بگن که این از طریق خفاش وارد شده. البته بعضی ها معتقدن که نه، بین خفاش و انسان باید یه ناقل دیگری وجود داشته باشه که این عمل انجام بگیره و بعضی ها معتقدن که یه گربه جنگلی در آسیای جنوب شرقی فراوان دیده میشه، شاید اون باشه. ولو علی حال هرچی بوده، بالاخره این در چین از دام به انسان وارد شده، به سرایت پیدا کرده، شکی در این نیست که الان که انسان مبتلا شده بعد ببینیم که چگونه اتفاق افتاده، یعنی بعد چی بوده. من اینجا لازمه که یه توضیحی درباره گذشته این بیماری های عفونی در سطح جهان بگم. البته من نگاه کردم بیماری ها در سطح جهان خیلی زیاد بودن در سالهای گذشته، حتی 150 سال گذشته، ولی من اونهایی را انتخاب کردم که اصلا ویژگی فراگیری جهانی پیدا کرده بودن که چند تا از اونها را مثال میزنم که مثلا در سال 1890 آنفولانزا تقریبا در سطح جهان حدود 1 میلیون نفر تلفات داد. در دوره 1915 تا 1926 بیماری التهاب مغزی حدود 1.5 میلیون نفر تلفات داد. مهمترین نکته‌ای که باید بگم آنفولانزایی که در سالهای 1918 تا سال 1920 رخ داد و در سطح جهان از 17 تا 100 میلیون تلفات داد که البته این اگر با جمعیت 1 میلیارد 800 میلیون نفری اون زمان مقایسه کنیم حدود 5.5% جمعیت اون زمان جهان کشته شدن. در سالهای بعدم ما باز در سال 2012 بیماری کووید خاورمیانه به نام مرس معروفه که معتقدن به واسطه یه شطور یک کوهان گسترش پیدا کرد. در سال 2013 تا 16 ابولا در آفریقا اتفاق افتاد که باز معتقدن به واسطه خفاش این گسترش پیدا کرد و الاخر تا اینکه الان میرسیم به کووید 19 که الان رخ داده. با این توضیح من میخوام این مسئله رو مطرح بکنم که این بیماری به اصطلاح کووید یا کرونای که الان رخ داده فقط بالبداهه در سال مثلا 2019 رخ نداده، یه بیماری است که سابقه ای داره در طول تاریخ و این سابقه است که برای ما یک کلید مهمیه که بایستی در این زمینه درباره اون فکر کنیم. البته خیلی ها معتقدن که بین تغییر اقلیم و
این بیماری رابطه وجود داره و من هم میخوام اون را بحث کنم. البته در این زمینه اول من از شرایط فعلی هوا که ما این را هوا مینامیم بحث میکنم که چگونه عناصر هوا با این بیماری دخالت دارند. با توجه به ویژگی هایی که اتفاقاتی که در ووهان چین و در کشورهای همسایه و جاهای دیگر رخ داده، به این نظریه بیشتر پا گرفته که بله، در شرایط هوای سرد و تقریبا مرطوب شرایط مناسبیه برای توسعه و گسترش این بیماری. برای اینکه مطالعاتی که من چند تا مطالعه را در آوردم از اینترنت و بررسی کردم، مطالعاتی که انجام شده نشان میده بله، هوای خنک و مرطوب براش خیلی مساعده. دلیلش هم اینه که این ویروس از طریق قطرات آبی که از دهن مریض خارج میشه، به صورت قطرات کوچک در هوا پخش میشه، از طریق اینها سرایت میکنه و این قطرات معلومه در هوای نسبتا خنک بهتر میتونن بمونن. اگر هوا خیلی سرد بشه اینا یخ خواهند زد، اگر هوا خیلی گرم بشه اینا تبخیر میشن. بنابراین بر اساس مطالعاتی که انجام شده، مناسب ترین دما برای رشد و توسعه این ویروس در حول هوش 10 درجه سانتیگراد و نم نسبی را هم حول هوش 60 تا 80 درصد یا 50 تا 80 درصد نم نسبی در نظر می گیرند. هوای آرام با سرعت باد متوسط حدود 10 متر در ثانیه باز براش مناسبه، شرایط مناسبیه. چون اینها را مطالعه کردم و مطالعاتی که انجام شده اینها را نشان میده. در دماهای بالاتر قدرت مقاومت این ویروس زیاد نیست. مثلا در دمای 22 تا 25 درجه میتونه تا 5 روز در یک ساعت دوام بیاره، ولی در دماهای بالای 38 درجه و در نم نسبی بالای 90 درصد دیگه نمیتونه دوام بیاره. البته این تحقیقاتش که به صورت معدود در چند جا انجام شده، ولی همین الان از نقاط مختلف کشور خود ما که دارای دمای بالا و نم نسبی هم هوای شرجی هم دارن، گزارش میرسه که آقا بیماری کرونا در اونجا بیشتر از جاهای دیگره. یعنی میخوام عرض بکنم که بله، خوزستان حتی از بندر عباس هم برام امروز خبری رسیده بود که اونجا هم خیلی شدید شده. میخوام اینه بگم که اگرچه این مطالعات شده، ولی ما نمیتوانیم 100% بگیم که بله، شرایط بیماری، شرایط هوای خنک باعث توسعه این بیماری شده. دلیل بر اینه که میگن آقا این بیماری در محدوده استوا تا 30 درجه شمالی گسترش پیدا کرده، در منطقه حاره وجود نداره چون هوا گرمه. در نیمکره جنوبی هم که هوا گرمه، تابستانه به صورت نیمکره شمالی گسترش پیدا نکرده. اینا و یا اینکه یه مطالعه نشان میده که این ویروس ها در ذرات گرد و غبار 2.5 میکرون هم میتونن سوار بشن، وصلی اونها منتقل میشن. یعنی گرد و غبار هوا هم یه عاملی برای انتقال اینها. یعنی همه این بحثایی که ما کنار هم بذاریم، متوجه میشیم که شرایط هوا بالاخره تأثیری داره. در اینکه عامل 100% باشه نمیتونیم بگیم، و اینم واقعیته. در طبیعت هیچ مسئله‌ای با یک عامل کنترل نمیشه، عوامل متعددی دخالت دارن. منتها بعضی از این عوامل مهمتره، بعضی ضعیفتره. اما اینکه باید این نکته هم باید توضیح بدم، اگر ما این ویروس و این بیماری را در نظر بگیریم، یکی ویروسشه، یکی ناقلشه، یکی شرایط محیطه. هر سه تا اینها معلوم به وسیله شرایط هوا و اقلیمی کنترل بیماری های عفونی مانند مالاری، مگس و شرایط هوای گرم و مرطوب بیشتر شیوع پیدا میکنه، یا بیماری های دیگری که در شرایط اقلیمی ما فراوان از اینها را داریم، مثل وبا، اسهال، زاتوریه. همه اینها به شرایط اقلیمی بستگی دارن، به شرایط هوا. ولی آنچه که برای ما خیلی مهمه مسئله تغییر اقلیمه، چون الان این دوتا به عنوان دوتا بحران دارن جامعه بشری را تهدید میکنن، و این سوال وجود داره که آیا اینها به هم ربط دارن یا نه. من اون بحثایی کردم، من اونها را اسمشون میذارم عناصر هوا.
یعنی عناصر لحظه‌ای هوا. اما اینکه اقلیم چگونه اثر میخواد بکنه، باید اول خود اقلیم رو من تعریف کنم. ما میگیم اقلیم شرایط دراز مدت اتمسفر و منظور از دراز مدت میانگین های 30 ساله. یعنی اگر ببینیم در دراز مدت اقلیم میتونه تاثیر بذاره یا نذاره، باز روی اینم بحثا زیاده، ولی آن سلمه ما میتونیم بگیم که اقلیم تاثیر داره برای این مسئله، چون تحقیقاتی هم که باز انجام شده نشان میده که گرمایش هوا در زندگی شرایط محیطی اینا اثر میذاره. و اما اینکه خود فرایند تغییر اقلیم چگونه رخ داده، چه عاملی باعث شده، باید یه توضیح مختصر بدم. میزان گرمای اتمسفر زمین از 1850 اگر بگیم که شروع انقلاب صنعتی رو به گرمی گذاشته، ولی این گرمایش اتمسفر خیلی محسوس نبود تا اینکه در دهه 1970 به خاطر گرمایش زیاد اتمسفر این محسوس شد و خودش را نشان داد و میزان و علت این گرمایش را هم تولید گاز کربونیک میدونن که به عنوان یه پتو عمل میکنه و جلوی خروج گرمای زمین را میگیره. من این میزان گاز کربونیک اتمسفر در تا سال 1970 داشت حدود 330 پی پی ام بوده که ما سالها بود همون عدد را حفظ کرده بودیم و تغییرم نمی کرد. اما 1970 به بعد این یه مرتبه افزایش پیدا کرد که دیگه رسید 380، 90، 400، الان هم همین امروز، یعنی امروز نه دیروز، اگر من آمارش بگم 28 می 2020، 417 همه 33 صدم پی پی امه، در سه که پارسال یک سال قبل این عدد 414 بوده، یعنی حدود 3 پی پی ام افزایش پیدا کرده. اینجا این نکته لازمه من توضیح بدم که الان خود جناب عالی هم فرمودید که آقا یه خبر خوب اینه که این کووید باعث شده به خاطر راکت شدن حمل و نقل و ترافیک و خونه موندن مردم و همینها باعث شده میزان گاز کربونیک که اومده پایین، و من همین را شنیدم، همه مقاله ها هم نوشتن، ولی متاسفانه آماری که مرکز رسمی کره زمین مونالونا در اقیانوس آرام داره گزارش میده چون این چیزی را نشان نمیده. حتی من آمار روزانش را هم نگاه کردم نشان نمیده. یعنی من الان عرض کردم آمار 28 می که پریروز میشه، امروز 30 میه، آمار 28 می 417 میگه، در حالی که پارسال بوده 414 و در مارس و در سپتامبر از این کمتر بوده، حتی روزاش هم نشان نمیده. اگر این آماری که در سطح جهان صحبت میشه مربوط به ایستگاه‌های محلی کشورهاست که در این ایستگاه‌های محلی، بله در کشور مثلا در تهران موقعی که همه ترافیک خابیده باشه معلومه ایستگاه‌های تهران کاهش گاز کربونیک و کاهش مونوکسید کربن نشان میدن، اما در سطح جهانی هنوز اثری دیده نمیشه که آیا این کاهش پیدا کرده یا نه، ولی فعلا که نداره، حالا اینکه بعدا چه خواهد شد نمیدونم. اما تغییر اقلیم، اینکه این گرمایش جهانی از 1970 به بعد افزایش پیدا کرد، افزایشش در حدی بود که از تحمل اکوسیستم های کره زمین گذشت و اکوسیستم ها نتونستن تحمل بکنن. دو تا پیامدهای تغییر اقلیم زیاده، ولی من دو تاشو دارم بزرگش میکنم. یکی از اینها تخریب جنگل ها بود، پوشی گیاهی، و یکی هم آلودگی شهرها. این دو تا را من یه مقداری بزرگشون میکنم که اینها چه اتفاقاتی را به وجود آوردن. بله. الان ما هنوز آمار کشتار کووید را در سطح جهان تا امروز نمیدونم 300 هزار نفر یا چند هزار نفره، بیشتر از اون نیست. یا آمار جنگ جهانی اول را من نگاه میکردم نوشته رو 16 میلیون نفر. این آمار جنگ جهانی اول در مورد اون آنفلانزای 1918 که بعد از جنگ جهانی بوده، 1918 تا 1920 که 100 میلیون نفر حد اکثرش، حالا بگیریم 70 میلیون نفر، اصلا قابل مقایسه نیست. و تغییر اقلیم همین الان هم محاسبه کردن که تا
سال 2050 خود تغییر اقلیم حداقل 250 هزار مرگ و میر را در سطح جهان خواهد داشت. منتها تفاوتی که بین تغییر اقلیم و بیماری کووید وجود داره اینه که مال کووید خیلی سریع خودش نشان میده، بشر متوجه شدن و سریع دارن اقدام میکنن، اما تغییر اقلیم خیلی آرامه، کسی نمیبینه، نامرئیه و در دراز مدت عمل میکنه. به خاطر همینه افزایش بسیار تخریب جنگل ها و آلودگی شهرها رو من دارم بحث میکنم. چرا؟ برای اینکه تغییر اقلیم از نظر تأثیر مستقیم تغییر اقلیم گرمایش هوای، موقعی که هوا گرم میشه این تأثیر مستقیم میشه، تمام گونه های جانوری از حیات وحش گرفته تا همهشون به خاطر گرم شدن هوا به طرف اعضای شمالی تر مهاجرت میکنن. موقعی که ندارن مهاجرت میکنن، هر نوع ویروس و باکتری هم که با اینا هست با اینا حرکت میکنه به طرف اعضای بالاتر، یعنی به جاهای جدیدتر میرون، با انسانهای جدیدتر، با موجودات جدیدتر آشنا میشن و ارمغانهای جدیدتری میآورن. پس بنابراین این یکی از راههاییست که تغییر اقلیم میتونه در گسترش بیماری کرونا دخالت داشته باشه. اما عامل دیگه عامل غیر مستقیمه. مثلا بیماری ابولا را میگن که به واسطه خفاشا بود دلیلش این بوده که مکان زندگی اینها یا به واسطه تغییر اقلیم یا به واسطه انسان تخریب شد و اینها باعث شد که از مکان خودشون خارج بشن و همجواریشون و تماسشون با انسانهای منطقه بیشتر شد و اون بیماری ابولا رخ داد. الان هم که تخریب جنگل ها صورت میگیره، جانوران و حیات وحشی که در یه جای زندگی میکردن مجبورن از اونجا حرکت کنن، که اکثر فیلم های مستند هم همه دیدن که مثلا یه جایی که آتش میگیره در مقیاس گسترده، جاهای جانوران تا جایی که میتونن جاهای دیگر میرن. این مهمترین عامل تغییر اقلیمه، تأثیر تغییر اقلیمه در گسترش و توسعه و فرافکنی بیماری کوویده که باعث محیط تخریب شده، در نتیجه جانوران جاهای دیگر میروند. نکات مسئله دیگری که تغییر اقلیم باز اثر میکنه اینه که تغییر اقلیم باعث شده خشکسالی ها رخ داده، منابع زمین کمتر شده. انسان برای اینکه بتواند از منابع زمین در حد امکانات خودش استفاده کنه، البته من انسان زیاد خواه فزون طلب و رفاه طلب امروزی را میگم که میخواهد به هر صورتی که شده منابع زمین را تخریب کنه تا خودش راحت زندگی کنه. موقعی که یه قسمت خراب میشه، کم میشه و میره جای دیگر، میره تا جایی که میتونه در میاره. نمونهش در کشور خودمون بگیم، به خاطر خشکسالی ها بود که مردم مرتب چاهای عمیق زدن و هی آب منابع زمینی را کشیدن. الان ما 83 یا 85 درصد منابع زمینیمون، آب زمینیمون مصرف شده. این را در مقیاس جهانی، شما این را در مقیاس جهانی در نظر بگیرید. از یه طرف منابع داره کم میشه، از طرف دیگه انسان فقط میخواهد با اون تعریف توسعه‌ای که به صورت نامطلوب تعریف کرده بود، با اون توسعه افتاد به راه که کل منابع طبیعی را از بین ببره. تا اینکه همه میدونید که در سال 1987 بود که اون جریان توسعه پایدار مطرح شد و گفتن آقا این اسب تند توسعه را جلوش بگیرید که ما را به دریا میبره، و توسعه پایدار مطرح شد که البته درست توسعه پایدار مطرح شده و این همه جلسات و کنفرانس ها تشکیل میشه، مثل کنفرانس ریوی 12، ریو به اضافه 20، اصلاح جلسات هیئت بین الدول تغییر اقلیم مرتب تشکیل میشه، ولی همه بشر رهبران جمع میشن دور هم حرف میزنن، تصویب میکنن، میگن عمل میکنیم، بعدم میبینی هیچ خبری نیست. چرا؟ یه داستان معروفیه، من اینجا میگم، خیلی خلاصه میگم چون وقتم زیاد چیز نکنه. میگم یه کشاورزی بود، میخواست گندم بکاره، نمیشد. یه سال گفت خدایا شما آب بده من این محصولم بشه، نصف گندم ها مال شما. موقعی که آبم اومد و باران و گندم خوب شد، آخر سال میخواست برداره، گفت خدا که زن و بچه نداره، گندم میخواد چیکار کنه؟ نداره، سهم خدا را نداد.
سال بعد دوباره گفت خدا پارسال گذشت ولی امسال قول 100% میدم. دوباره آخر سال سهم خدا را نداد. کلک زد. بعد سال سوم گفت دیگه امسال حتما میدم. موقعی که برداشت محصول شد این میخواست گونی ها را جمع بکنه، باز از ذهنش گذشت که سهم خدا را نمیخواد بده. یهو دید ابر شدیدی زد و باران شدید اومد، سیل همه جا را گرفت. گفت خدایا هر چی میخواهی بیا گندم ببر، جلو این سیل را بگیر، که خیلی دیر شده بود. ما متاسفانه درباره تغییر دیم یه چنین تفکری داریم، جمع میشیم دوره هم حرف میزنیم، مصوبه میگذاریم، معاهده پاریس را تصویب میکنیم که ما مثلا بایستی تا سال 2100 بیش از 1.5 درجه افزایش نداشته باشیم. در سال 2018 یک درجه کامل شده. یعنی معناش اینی که از 2018 تا 2100 یعنی 82 سال، حالا بگیم 80 سال باقی مونده، در این 80 سال کره زمین نباید بیشتر از 0.5 درجه گرم بشه. یه چیزی که حتی خود مسئولین معاهده پاریس هم نمیتونن باور کنن که این ممکنه عملی بشه. بنابراین من میخوام بگم اگر این صحبت ها رو ما ادامه بدیم متوجه میشیم که مسئله به اصطلاح عامل اصلی بیماری کرونا تغییر اقلیمه، به طور غیر مستقیم عمل کرده، منابع را از بین برده، تخریب شده، انسان اومده دنبال به دست آوردن منابع بیشتر، انسان هم از طرف دیگه تخریب کرده. تغییر اقلیم و انسان دست به هم دادن و منابع را تخریب کردن. جانوران مجبور شدن از جاشون حرکت بکنن، جاهای دیگر برن. نکته دیگری، شهرها از تغییر اقلیم سبب افزایش گرما شده. میدونی که گرمایش هوا خودش آلودگی میاره، آلودگی میاره مخصوصا در شهرها. شهرها آلوده شدن به خاطر گرمایش هوا. این آلودگی شهرها مشکلاتی را برای انسان شهری ایجاد کرده که باز در توسعه بیماری دخالت داره. چجوری؟ انسان متمدن شهری که علاقمند هست که از تمدن شهر بهرمند بشه و شهر اصلا به من مدنیت هم از شهر گرفته شده، فکر میکنه که در شهر میتونه راحت باشه، ولی الان انسان متمدن ما در شهر، من نمیگم مریض است، من میگم ضعیف شده. اون انسان قوی روستایی نیست، ضعیف شده. بیماری های مفصلی، قند خون، چربی خون، همه اینها در و در همه چاقی در همه جهان، مناطق مسکونی جهان فراگیر شده. درست الان این همه تبلیغات ورزش و بازی و نرمش میدن، ولی همه اینها اصلاح تصنعیه، بدن را نمیتونه قوی کنه. و بله، من از توضیحاتون خیلی متشکرم. با توجه به وقتی که در اختیارمون هست، من یه سوال میپرسم، یه طرح مسئله میکنم، بعد میرم دنبال سوالاتی رو که بینندگانمون برامون فرستادن. من یه 5 دقیقه باید صحبت کنم بفرمایید. مونده؟ احتمالاً بتونید شما سوالتون رو مطرح کنید. آقای دکتر، ببین، بحث بر سر اینه که الان خیلی از مسئولین تو کشور ما که دارن صحبت میکنن، یک بحثی، حتی جالب اینجاست، حتی کسایی که تخصصشون پزشکیه مطرح میکنن، بعد مدعین که با توجه به این که ما داریم به سمت ماهای گرم سال داریم پیش میریم، از شدت ویروس کرونا کاسته خواهد شد. ولی خب واقعیت این است که الان مناطق جنوبی کشور، استان خوزستان شدیدترین وضع ممکنو داره و این نشون میده. من حداقل میخواستم از حضرت عالی یک بار دیگه اینو من بشنوم یا ما بشنویم که واقعا تغییر گرم شدن هوا تأثیری نمیتونه بر از بین رفتن ویروس کرونا داشته باشه. من فکر میکنم در شرایط فعلی استان خوزستان به عنوان گرمترین استان، به عنوان یکی از استانهای گرم کشورمون، نباید این وضعیت رو میداشت اگه واقعا بحث بالا رفتن دمای هوا میتونست به از بین رفتن این ویروس کمک کنه. اینو ما میخوام از شما بشنوم که بعدش هم انشاءالله بریم دوباره صحبت های نظراتی که دوستان میدن.
ببینید من فقط یه نکته مطرح میکنم. الان اهواز خیلی گرمه، درست. خیلی گرم و قضیه، ولی آدما در اونجا زندگی میکنن. بسته که از هر کسی بپرسیم که آقا مثلا میشه در رطوبت 90% و دمای 40 درجه زندگی کرد، میگه نه آقا نمیشه. میگیم پس این مردم تراکم نمه جمعیت در اهواز و بندرعباس چی کار میکنه؟ جوابش خیلی آسونه. جوابش اینی که امکانات مصنوعی ایجاد شده. ببین گرما ویروس کووید را از بین میبره، ولی اگر به شرطی که این ویروس در یک سطح صاف در یه هوای آزاد قرار بگیره. ولی موقعی که آقای دکتر یه نفر مریض شده، این داره سرفه میکنه، در فاصله نیم متری اون نفر دیگه قرار گرفته و از اون منتقل میشه به اون، در فاصله نیم متری چه تأثیر هوای گرم نمیدونم 90% نمی نسبی میکنه؟ آخ بس بر سر یعنی اینه که این ویروس در هوا میمونه. خب چون در هوا در میمونه، هوا، بله در هوا میمونه، گرما اون از بین میبره، ولی نه در فاصله نیم متری، نه در درسته. فاصله یه متری، در یه فاصله 4 متری. موقعی که شما آدمای مریضی که مشکوک به بیماری هستن کنار هم جمع میکنید و اینها یا به صورت اجبار یا به اختیار مجبورن با هم مراوده داشته باشن، خب معلوم این گسترش پیدا میکنه و اصلا ربطی به درست. گرمای هوا نداره دیگه. این ربطی به هوا نداره زمانش که شما شرایط عادی را بگیری. در درسته. شرایط عادی بله گرما جلوش میگیره. اینی که من دارم میگم تغییر اقلیم در دراز مدت باعث گسترش بیماری کووید میشه، این درسته. چرا دراز مدته؟ در دراز مدت شما نوسانهای جمعیتی روزانه و اینها را از بین میبری، شرایط عادی طبیعته، اون باعث میشه. پس بنابراین جواب اینه که ما بدونیم بله گرما جلو توسعه گسترش و شیوع بیماری را میگیره، به شرطی که عوامل دیگه دخالت نکنند. الان درست. عوامل انسانی دارن دخالت میکنند. اما اگر اجازه بدید من 5 دقیقه یه چیزی را بحث کنم و اون اینی که من چگونه میخوام تغییر اقلیم را به بیماری کووید ربط بدم، اون حلقه ارتباطی را توضیح بدم در تمام خدمتتون میکنم. هستم. ببینید آقای دکتر، جهان کره زمین یا سیاره زمین زندهه، به عنوان یک موجود زندهه. ما خودمون میدونیم که قوانین در اون حاکمه و میدونید دلیل این که در یونانیان هم به این میگفتن کاسموس به خاطر همینه. کاسموس یعنی نظم. جهان آفرینش قانون داره، نظم داره. اخیرا هم در سال 2010 به بعد یه نظریه مطرح شده که این نظریه میگه آقا در هر موجودی در هر جای کره زمین در هر مقیاسی یه روابطی با موجودات دیگه داره. تو ما اینم قبول داریم و اینم ما قبول داریم از نظر اکوسیستم هر موجود یه فضایی برای زندگی داره که بهش میگن نیچ اسپیس یا میذارم. این را اگر ما به اصطلاح تعمیم بدیم به کل جهان، میتونیم یه چون این تصویر ساده ای را دارم بیان میکنم که مغز انسان با بدن انسان، بدن یک فرد با جامعه، جامعه با محیط طبیعی روابط متقابل دارن. اگر در یکی و من اسم اینا را میذارم سامانه دو طرفه، اگر در یکی از اینا یه مخاطره یه اختلالی ایجاد بشه، مطمئنن به اون سامانه دیگه سرایت میکنه. الان به هر دلیلی که انسان باعث شده در محیط طبیعی تغییر اقلیم رخ داده و این طبیعی که در جامعه انسانی هم این خطر به یه جوری ظاهر بشه، ما میبینیم که سال گذشته در 2019 آتش سوزی های استرالیا، آتش سوزی های آمریکا و سیلاب های شدید ایران جاهای دیگه رخ داده. یعنی در محیط طبیعی یه اختلالی ایجاد شده و این اختلال به محیط انسانی وارد شده. در محیط جامعه انسانی هم ما اختلالاتی داریم، مثل انواع بیماری هایی که در ایران مثلا بعد از سیله ها یا در استرالیا بعد از آتش سوزی در آمریکا رخ داده، الان هم این کووید رخ داده. یعنی این بیماری کووید عکس العمل یک حادثه و مخاطره ایش که در سامانه جهان رخ داده. و من میخوام بگم کووید، بیماری کرونا، اخطاری است
برای بشر از طرف تغییر اقلیم که اگر جدی نگیرید در آینده مشکل دارید. حالا میام برمیگردم به این، اگر چه ما الان از نظر پزشکا میگیم آقا واکسن کووید را باید اختراع بکنیم، دارن تلاش میکنن صورتتون رو بشویید، دستا رو بشویید، فاصله گذاری اجتماعی رو رعایت بکنید، میگم خوب اشکالی نداره، اینا را انجام دادیم، بعد از 2 ماه با هزینه های کلان این برطرف کردیم، چه کسی میتونه تضمین بکنه که 4 سال دیگه یه بیماری دیگه نیاد؟ همونطور که 2003 سارس اومد، نمیدونم 2013 ابولا اومد و اینم مطمئنا در آینده یه بیماری دیگه پیش خواهد اومد. یعنی مسئله اصلی مسئله بیماری کرونا نیست برای بشر امروزی، مسئله تغییر اقلیمه. تغییر اقلیم ام المخاطراته، باید اون رو حلش بکنیم و برای اون فاصله گذاری اجتماعی جواب نمیده، فاصله گذاری محیطی باید انجام بشه. به چه معنی انسان های دکتر؟ بله فاصله گذاری محیطی به چه معنا؟ الان توضیح میدم. انسان بایستی خودش را از محیط زندگی جانوران و گیاهان بکشه بیرون، نره به طرف اونها. الان به خاطر تخریب جنگل، به خاطر آلودگی شهرها، به خاطر نبود مواد غذایی، به خاطر علاقمندی انسان برای مصرف گوشت بالا و به خاطر قاچاق حیات وحش، جانوران اومدن نزدیک محیط‌های انسانی. الان انسان و محیط با هم خیلی، انسان و دام با هم خیلی نزدیکن. انجمن بیماری‌های آمریکا گفته از هر 4 بیماری عفونی 3 تاش به وسیله دام‌ها شیوع پیدا می‌کنه. یعنی 75% بیماری ها وصله حیات وحش حیواناته و انسان باید این را یاد بگیره، از اینها دوری بکنه و این به اصطلاح فرهنگ سازی بشه. انسان، من حرفامو دارم جمع میکنم، انسان بایستی فرهنگ رعایت اخلاق محیطی را گسترش بده. تا اخلاق محیطی گسترش پیدا نکنه، درست تکنولوژی کمک میکنه برای حل مسائل، ولی تا مغز انسان عوض نشود میره از یه جای دیگر میزنه، از یه جای دیگر مشکل ایجاد میکنه، باید اون اصلاح بشه. من این را اگر شما سلام میدونید دیگه ادامه ندم، این وظایف انسان را نوشتم، اینا را در جواب سوالا جواب میدم، اشکالی نداره. آقای دکتر براتون ممکنه چند تا از سوالاتی رو که دوستانمون برامون فرستادن رو جواب بدین؟ بله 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 بفرمایید. خب ببینید چند تا سوال اومده، یکیش برام، یک از سوالانه آیا الگوهای همدیدی در انتشار این ویروس مؤثر بودن؟ الگوهای همدیدی، ببین خودشون الگو هستن، نتیجه الگوهای همدیدی باد است و دما هست و باران و نم نسبی. ما اونم توضیح دادیم، گفتیم که در هوای خنک مرطوب شرایط مساعدتر، هر الگویی که این شرایط ایجاد بکنه مساعده، ولی اگر الگوی بیاد گرمای 35 درجه ایجاد کنه نه، یا الگویی که بیاد رطوبت 95 درصد ایجاد کنه نه. درست. خود بارش باران چی؟ باران موقعی که باران میباره به اصطلاح انواع بیماری ها رو محیط مرطوب ایجاد میکنه، ولی برای این کووید رطوب موقعی که باران میباره نم نسبی هوا ممکنه بالای 90 درصد باشه، پس معلومه مفید مناسب نخواهد بود براش. ولی اینم باید در نظر بگیریم، باران در بالا میباره، ممکنه نم نسبی سطح زمین کمتر از 90-80 درصد باشه. درست. آخه یه بحثی هستش مثل همون بحث آلودگی هوا هست که معمولا در آذر ماه بیشتر در کشور ما اتفاق میفته به خاطر الگوهای فشار. بله بله، اون الگوهای فشار. آره، یه بحثی که الان مطرحه اینه که خب اگر هوا تا چند دقیقه این ویروس در هوا بماند، طبیعتاً بارندگی چجوری مثلا آلودگی رو با خودش میاره پایین، کم میکنه. بله. این بارش هم این توان رو دارد که فرض کن در مثال در کلان شهری مثل تهران به کاهش آلودگی هوایی که کرونا زده است بیانجامد، اینجور چیزی. بله بله درسته. ببین به این صورت من جواب میدم، در شهرها ما میگیم اگر بارندگی کمتر از 5 میلیمتر باشه در شهر
به جای تمیزی گلالودی ایجاد میکنه. بله بارندگی باید اونقدر باشه که بتونه شهر را بشویه. اگر باران شما در شهر تهران زیاد باشه، بله همونطور که شما با صابون در صورت میشویی که ویروس بره، اونم شهر را خواهد شست، هیچ شکی درش نیست. کاملا درسته، بله. آی دکتر، یکی از دوستامون یه بحثی مطرح کرده، نوشته واقعیت اینه که البته من خودم زیاد دیدم و تو چند ماه اخیر من اینو زیاد دیدم، منابع مختلف، تحقیقات مختلفی در کشورهای مختلف در خصوص ویروس کرونا در پیوند با اقلیم انجام شده. یکی از دوستان مدعیه که دکتر علیجانی به قول معروف به همه اونها اشاره نمیکنه، برخی از اونها رو که خونده هستش، در حالی که در این زمینه واقعا ما تنوع و تکثر اطلاعات و داده داریم. ببینید، من جواب دادم، من گفتم درست اینها را من مطالعه کردم، ولی نظریه قطعی در این که هوا در توسعه یا زندگی ویروس کووید تاثیر داره هنوز وجود نداره. همه اینها درست. نظرات پراکنده، هیچ کدوم از اینها نظر قطعی نیستن. آقای دکتر، ولی یک سوال بله. روی تغییر اقلیم که شرایط دراز مدت میتونن محکم بیستن. درست. بله بفرمایید. آقای دکتر، من راستش من چون یکی از مباحث مورد علاقه خودم بحث محیط زیسته و بله میدونم. نه چیزی که میخوام خدمتتون عرض کنم، الان من راستش تا حالا با این جمله برخورد نکرده بودم، فاصله گذاری محیطی. من میگم این را، یعنی من تا حالا من نشنیده معادل بودم. فاصله گذاری اجتماعی گرفتم. خب نه اینو میخوام بگم، من فکر میکنم اگر بله ماحصل بحث امشب رو همش سودمند بود، ولی حقیقتش با توجه به حداقل تعلقاتی که خودم دی حوزه داشتم اولین بارم بود این واژه رو شنیدم، فاصله گذاری محیطی. من فکر من میکنم اتفاق اگه کردم. برای شما بله سیمتال نایده بودم جایی، نه نیست. نه بله بس به قول معروف پرداخته خودتونه. بله آی دو که من فکر میکنم اگه بحث امشبمونو بله رو این همه مفهوم فاصله گذاری محیطی که فرمودید حداقل به عنوان یک رویکرد جغرافیایی نسبت به معضل ملی و جهانی بخوام در نظر بله بگیریم، من فکر میکنم اگه اینو بیشتر تبیینش کنید به عنوان بحث آخرمون، من از حضرت عالی بسیار متشکر خواهم بود. چون بقیه مباحث دیگر، ببخشید من قصر صریح میگم، مباحث دیگر رو جست گریخته بهش پرداختم، ولی مبحث نوعی بود. من یه خواهشی که ازتون دارم، تو این فاصله ای که وقتی که ما داریم تقریبا 5-8 دقیقه ما وقت داریم، اشکال نداره. ما من بتونیم اینو بیشتر دو برای ما دقیقه تبیین کنه خیلی ممنون میشم. چشم من دو درودم. دقیقه اشتراضی این که بیماری کووید نشانه تغییر اقلیمه و اخطار برای بشر که بله باید بشر تغییر اقلیم را جدی بگیره، وگرنه از بین میره. همونطور که در گذشتم در تاریخ کره زمین تمدنهایی بوده که از بین رفتن. اما بله بریم به اون فاصله گذاری محیطی که من به کار بردم. بله من بله تنها چاره نجات بشر قرن 21 را اخلاق محیطی میدونم، رعایت بله اخلاق محیطی. رعایت اخلاق محیطی میگه که هر موجود، موجودات، گیاه، درخت، سنگ، خاک، آب، هوا، همه اینها حق زندگی دارند بله و هیچ کسی نمیتونه جلوی زندگی اینها رو بگیره. اما انسان امروزی به هر دلیلی که بگیم، به بله خاطر زیاد خواهش، به خاطر رفاه طلبی، به خاطر تفکر ذهنیش، بله میخواهد از همه طبیعت بهره بگیره به نفع خودش. در نتیجه از یه طرف منابع را تخریب کرده، از یه طرف جنگل ها را از بین برده، از یه طرف حیوانات را، تمام جانوران را میخواهد به نوعی در اختیار خودش بگیره، بله و از طرف دیگه حیوانات در طبیعت غذا ندارن، مجبورن بله برن به طرف غذا. کجا میرن؟ به شهرهایی که اونقدر زائدات انسان زیاده از طریق مصرف که جمع شده، حیوانات میان اونجا. یعنی درست. موقعی که این عوامل صورت میگیره، انسان و دام کنار هم قرار میگیرن. مشکل بشر امروزی اینه که با حیوانات نزدیکی زیادی داره، فاصلش خیلی نزدیک کرده، درسته که در قدیم اینطوری نبوده. الان از حیوانات خانگی بگیر مثل سگ و گربه و
بعد حیوانای دیگر تا حیات وحش تا قاچاق کردن نمیدونم فیل قاچاق نمیدونم شاخ فیل حیوانات دیگر همه اینها نشان میده که قسمت اعظمی از جمعیت فعلی جهان با حیوانات و حیات وحش نزدیک شدن رفتن به محیط زندگی اونها. شما الان جنگل های شمال در نظر بگیر هر جا بری آلودگی آلودگی چیه انسانیه انسان رفته داخل جنگل اونجا خونه ساخته ویله ساخته با حیوانات نزدیک شده این نزدیکی باعث میشه ویروس های حیوانی به انسان منتقل بشه ببین بدن انسان اگر این انسان را میمون نمیدونم 3 میلیون سال در پیش در نظر بگیریم شاید ساختار بدنش مثل اونها بوده الان یه گربه میتونه یه گوشت گندیده را بخوره هیچی نمیشه ولی انسان یه ذره بخوره مریض میشه چرا ساختار بدنش عوض شده این ساختار بدنی این انسان دیگه با ساختار بدنی اون سازگاری نداره ویروسی که در بدن اون مشکل ایجاد نمیکنه در بدن انسان مشکل ایجاد میکنه انسان ها باید خودشون را از حریم طبیعت دور بکنن و این به معنای فاصله گذاری اجتماعی من اسم فاصله گذاری بگیم فاصله گذاری نگیم فاصله گیری محیطی طبیعی اینه در نظر بگیریم موقعی که از 4 تا بیماری از 4 بیماری 3 تاش به وسیله حیوانات منتقل میشه خب باید انسان بره کنار باید این فکر بکنه دیگه زیاد با حیوانات آشنا نشه انسان باید سبک زندگیش عوض بکنه اگر ما بپذیریم که نسل انسان الان و آینده و 1000 سال دیگه یکیه ما باید به صورت یکی فکر کنیم نه فقط برای منافع رفاهی خودمون به خاطر همینه من میگم فاصله گیری حالا شاید کلمه گذاری بهتر نبود فاصله گیری محیطی باید این انجام بشه آقای دکتر صداتون قطع شد به خاطر شاید اینترنت بوده الان چی میاد؟ الو الو میاد آیا دکتر الان صدای منو میشنوین؟ بله بله میشنوم خب در خدمتتون هستم صدای من چی؟ صدای خیلی ضعیف شد خب باشه من بلند حرف میزنم دیگه چاره ای نیست فاصله گیری محیطی منظورم اینه که انسان خودش را از محیط طبیعی بکشه کنار درست اینقدر در محیط طبیعی گسترش پیدا نکنه و لازمه این کار تغییر سبک زندگیه الان این همه هزینه ای که برای کووید میشه اگر الان مشکلی که بعضی از کشورها دارن اینی که میگن آقا هزینه رو ما داریم در کووید مصرف میکنیم برای تغییر اقلیم دیگه هزینه باقی پولی باقی نمیمونه و این مشکله ما بیاییم درست دنبال واکسن بریم دنبال شستن دست و فاصله اجتماعی بریم ولی یادمون باشه که مشکل اصلی جای دیگره کووید نیست مشکل اصلی مشکل اصلی تغییر اقلیمه مشکل اصلی اقتصاد سبز میدونی که بیشتر کشورها مطرح کردن که بعد از کووید دنبال اقتصاد سبز برن فقط آمریکا بودی که به خاطر مشکلات کارخانه هاش میگه من از سوخت فسیلی باید استفاده بکنم درست. باید بشر به طرف اقتصاد سبز بره ولی و در آینده دراز مدت بتونه خودش نجات بده منظورم از فاصله گیری محیطی اینه درست آقای دکتر بله راستش خود من از صحبت شما خیلی لذت بردم خواهش میکنم انشالله که خوب دست باشه. شما در نکنه ولی خب قطعا من صحبت من ماهیت تکمیلی داره همین واقعیت این است که الان بخش عمده از زندگی و زیست همه مردم دنیا به شدت در هم تنیده شده اساسا بله. بخش عمده از جهانی شدن ناظر بر ارتباطاتی است که اتفاق افتاده بحث اون چیزی که ما در جغرافیا تحت ما در هم تنیدگی مقیاسا صحبتی انجام میدیم یه اتفاقی در فلان شهر در چین میفته چین الان نزدیک به 20% اقتصاد جهانی در اختیار داره به عبارتی با همه کشورهای دنیا هم تجارت رو به گسترش داره شاید اگه کشور دیگری بود دیرتر اتفاق میافتاد اما چون در چین اتفاق افتاده قطعا فراگیرش خیلی شدیدتر و تندتر خواهد بود
پس بر سر اینه که این مباحثی که عدوتالی میفرمود خب قطعا صرفا ناظر بر کشور ما نیست، بحثی است جهانی و همه دنیا باید رعایت کنن. و صحبت های حضرت عالی در مورد تغییر اقلیم، اخلاق محیطی برای ما اگه به عنوان نتیجه نهاییش بگیم که در انتها هم بهش اشاره کردید، بسیار مفید و ارزشمند بود. من میخوام همینجا از دوستان، از حضرت عالی قولو بگیرم یک جلسه دیگری در خدمتون باشیم تحت عنوان همین بحث اخلاق محیطی و کرونا. اخلاق محیطی خیلی دوست دارم بیشتر بحث کنم. آره من اشکال اینو نداره. انشالله هماهنگ میکنم باهاتون، چون واقعا یکی از مباحث بسیار جدی نه صرفا در کشور ما، در دنیاست. الان تجربه نشون داده امنیت دنیا به شدت در هم تنیده است و این در هم تنیدگی نیازمند اینه که به قول معروف مبحث نه صرف محیط زیست ایران، به عنوان زیست کره بهش نگاه کنیم. مباحث جدید مطرح شده تحت عنوانش به قول معروف دیگه نباید این مباحث به عنوان شهروند بهش نگاه کرد. مباحث جدید مطرح شده که چون از آنجا که همه مباحث در هم تنیده شدن و در آینده هم این در هم تنیدگی تشدید میشه، ما نه به عنوان شهروند بلکه به عنوان جهانوند دیگه باید به دنیا نگاه کنیم. ببینید مشکل آقای دکتر، یه نکته من عرض کنم. ما الان همش از مخاطرات داریم حرف میزنیم، میگیم آقا بله تغییر اقلیم ام المخاطرات، نمیدونم یکی آلودگی شهر، یکی خشکسالی، الی آخر میشماریم، ولی مخاطره واقعی را هیچ کس به زبان نمیاره. اون مخاطره واقعی تفکره. ما الان یه مخاطره فکری بسیار بزرگی در سطح جهان داریم. ما تا مغز را اصلاح نکنیم، ما باید آگاهی و دوراندیشی بشر را تا حد یقین و قطعی توسعه بدیم. بشر بدونه به منافع آیندهش نگاه کنه، نه منافع زودگذر. درسته. کووید منافع زودگذر را به خطر انداخته بود. باز یه مسئله را من فوری بگم تمام کنم. میگن اگر شما یه قورباغه را به آب 100 درجه بیاندازی، آبی که 100 درجه میپره بالا میفته پایین، عکس العمل نشان میده. اما اگر این قورباغه را در یه آبی بذاری و اون را آرام آرام گرمش بکنی، میمیره و صداش هم در نمیاد. الان بشر به خاطر منافع کوتاه مدتش منافع آینده را نمیبینه، در نتیجه برای کووید بالا پایین میپره، این همه کار سر صدا را انداخته، ولی برای تغییر اقلیم اصلا ککش هم نمیگزه. در سکه آرام آرام داریم بشر را از بین میبره. و تنها راه نجات چاره تغییر اقلیم اصلاح تفکر انسانه، اونم از طریق اخلاق محیطیه نه تکنولوژی. شما تکنولوژی را توسعه بده، این بشری که فکرش هنوز خوب نیست میره جای دیگر بلا درست میکنه، شر درست میکنه. بله آقای منم دوست دکتر دارم روی خیلی اخلاق متشکرم، محیطی بیشتر صحبت کنیم. خواهش کنم، دست منم شما خیلی در نکنه، تشکر میکنم. لطف خواهش کردیم. میکنم شما از دوستان زحمت خوبمونم که بیشتر مخاطبان کشیدید. خانه اندیشمندان علوم انسانی هستن تشکر میکنم و بازم پوزش من میخوام